سلام به همه دوستان، من یزدانی هستم و خوش اومدید به یک آموزش تخصصی دیگه از سیستم های هیدرولیک. در سیستم های هیدرولیک همیشه یک فشار واحد برای همه مصرف کننده ها مناسب نیست. در بسیاری از مدارهای صنعتی پمپ فشار بالایی تولید میکنه، اما بعضی از عملگرها فقط به فشار کمتر و کنترل شده نیاز دارند. اگر این اختلاف فشار مدیریت نشود، نتیجه آن افزایش استهلاک، نشتی، خرابی زود هنگام قطعات و عملکرد ناپایدار سیستم خواهد بود. در این ویدیو به صورت دقیق و کاربردی با شیر کاهش فشار یا پرشر ریدیوسینگ والو آشنا میشیم و بررسی میکنیم کجا و چرا از اون استفاده میشه. پس با من همراه باشید. به مبحث شیر کاهش فشار یا ریدیوسینگ والو ها خوش اومدید. برای مدیریت فشار از ریدیوسینگ والو یا شیر کاهش فشار استفاده میشه. ریدیوسینگ والو شیریه که فشار خروجی قسمت از مدار را به مقدار مشخصی کاهش میده و آن را ثابت نگه میداره بدون اینکه فشار خط اصلی سیستم تغییر کنه. به بیان دقیق تر، این شیر امکان ایجاد چند سطح فشار متفاوت را در یک مدار واحد فراهم میکنه. نکته مهم اینه که ریدیوسینگ والو با ریلیف والو تفاوت اساسی داره. ریلیف والو فشار کل سیستم را محدود میکنه و نقش حفاظتی داره، اما ریدیوسینگ والو فقط فشار یک بخش مشخص از مدار را کنترل میکنه و برای بهره برداری صحیح از مصرف کننده ها استفاده میشه. سوال مهم اینه که این شیر کجا نصب میشه؟ برخلاف شیر ریلیف والو که روی خط فشار نصب میشه جهت تخلیه فشار اضافی به تانک، ریدیوسینگ والو روی خط تغذیه مصرف کننده نصب میشه، یعنی درست قبل از عملگری که نیاز به فشار کمتری داره، چون ممکنه که کل سیستم با 150 یا 200 بار کار کنه ولی یک سیلندر یا یک موتور کوچیک فقط 50 بار نیاز داشته باشه. با این شیر میتونیم فشار ورودی اون عملگر را دقیقاً در همان مقدار پایین ثابت نگه داریم. این شیرها معمولاً به دو دسته تقسیم میشن. نوع اول که دایرکت اکتینگ است که ساختار ساده‌ای داره و سریع واکنش نشون میده، برای سیستم‌های کوچیک و عملگرهای کم مصرف خیلی مناسبه. نوع دوم پایلوت اپریت است یا پیلوت دار که این مدل دقت بیشتری داره و در فشارهای بالا و سیستم‌های صنعتی بزرگ استفاده میشه. در این مدل یک بخش پایلوت هدایت کننده شیر اصلیه، به همین دلیل خروجی خیلی دقیق‌تر کنترل میشه. اجازه بدید یک مثال واقعی بزنم. فرض کنید در یک خط تولید یک گیره هیدرولیکی داریم که فقط 40 بار فشار لازم داره، اما فشار کل سیستم شما 200 باره. اگر گیره را مستقیم به فشار اصلی وصل کنید، به احتمال زیاد سیل و پکینگ ها آسیب میتونن ببینن یا حتی قطعه کار دفرمه بشه. اما اگر یک ریدیوسینگ والو روی خط ورودی گیره قرار دهید و آن را روی 40 بار تنظیم کنیم، هر چقدر هم فشار سیستم بالا و پایین شود، گیره همیشه فقط 40 بار دریافت میکنه. در این قسمت میخوایم عملکرد یک شیر کاهنده فشار پایلوتی نوع DR را بررسی کنیم. شیری که وظیفه اون کاهش و ثابت نگه داشتن فشار در مدار ثانویه هست، حتی اگر فشار ورودی تغییر کنه. همونطور که مشاهده میکنین این یک شیر کاهنده فشار پایلوت داره که از طریق مدار ثانویه کنترل میشه. این شیر به طور اساسی از شیر اصلی شماره 1 با اسپول اصلی شماره 3 و شیر فرمان یا پایلوت 2 با امکان تنظیم فشار تشکیل شده. این یک شیر نورمال اوپنه و روغن هیدرولیک از پورت B از طریق اسپول اصلی شماره 3 بدون هیچ گونه محدودیتی به پورت A جریان پیدا میکنه. فشاری که به پورت A اعمال میشه بر سمت پایینی اسپول اصلی اثر میکنه
به طور همزمان فشار از طریق نازل 4 به سمت محفظه فنردار اسپول اصلی شماره 3 منتقل میشه و همچنین از طریق کانال یا مسیر 5 به ساچمه 6 در شیر پایلوت شماره 2 اثر میکنه. این فشار علاوه بر این از مسیر نازل 7 خط کنترل 8 شیر یک طرفه 9 و نازل 10 بر ساچمه 6 اثر میکنه. بسته به میزان تنظیم فنر 11 فشاری در جلوی ساچمه 6 در کانال 5 و در محفظه فنر 12 ایجاد میشه و باعث باز بودن اسپول کنترلی 13 میشه. روغن هیدرولیک موجود در پورت بی میتونه از طریق اسپول اصلی شماره 3 بدون محدودیت به پورت A جریان پیدا کنه تا زمانی که فشار در پورت A از مقدار تنظیم شده توسط فنر 11 بیشتر بشه و باعث باز شدن ساچمه شماره 6 بشه و در این حالت اسپول کنترلی 13 در جهت بسته شدن حرکت میکنه. فشار کاهش یافته مورد نظر زمانی به دست میاد که بین فشار موجود در پورت A و فشار تنظیم شده توسط فنر 11 یک حالت تعادل برقرار گردد. بازگشت روغن پایلوت از محفظه 14 همواره به صورت خارجی و از طریق خط کنترلی 15 به مخزن هیدرولیک ارسال میشه. همچنین با نصب گیج فشار در موقعیت شماره 17 امکان کنترل و اندازه‌گیری فشار کاهش یافته در پورت A را میتونیم اندازه‌گیری کنیم. نکات مهم در انتخاب و بهره برداری ردیوسینگ والو ها چیه؟ در انتخاب ردیوسینگ والو باید به چند نکته توجه کرد. یکی اینکه سایز شیر باید متناسب با دبی عبوری باشه. دومی که اختلاف زیاد بین فشار ورودی و خروجی میتونه باعث تولید حرارت بشه و سومی که در مدارهای با نوسان بار یا دبی مدل پایلوت دار عمل کرده بهتری داره و در آخر اینکه نباید به عنوان جایگزین ریلیف والو استفاده بشه. دوستان، ردیوسینگ والو ابزاری برای کم کردن فشار نیست، بلکه وسیله برای کنترل دقیق و پایدار فشار در یک بخش مشخصی از مدار. استفاده صحیح از این شیر عمر تجهیزات را افزایش میده، مصرف انرژی را کاهش میده و عملکرد سیستم هیدرولیک را قابل اعتماد میکنه. اگر این آموزش براتون مفید بود خوشحال میشیم که اونا لایک کنید، نظرتون را بنویسید و برای آموزش‌های تخصصی هیدرولیک حتما کانال استیل فلوید را دنبال کنید. مرسی از همراهیتون. تا آموزش بعدی، خدا نگهدار.